سلام، به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام فیلم ایدن به کارگردانی ران هاوارد رو تحلیل بکنم. از تصاویرش گرفته تا رفتار کاراکترها رو موشکافی میکنم تا به لایه‌های عمیق معناییش برسیم. خیلی خوشحالم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردیم. فیلم با این تصویر شروع میشه. دکتر ریتر و همسرش کنار هم ایستادن و کشتی که خانواده ویتمر رو داره به جزیره اونها میاره تماشا میکنن. این دوتا مثل آدم و حوا تنها ساکنان این جزیرن. اسم فیلم هم این تمثیل رو تقویت میکنه. ایدن یا همون باغ عدن طبق کتاب مقدس اشاره داره به بهشت، جایی که آدم و حوا قبل هبوط اونجا ساکن بودن. به اولین بار که خانواده ویتمر اونها رو میبینن دقت کنین، اونها توی حالتی هن که مارگاریت میگه دارن دعا میخونن. دکتر و همسرش دورا ابتدای فیلم به هم خیلی نزدیکن، اهداف والایی دارن، گیاهخوارن و تونستن طبیعت رو در حدی که غذای روزمره اونها رو تأمین کنه رام کنن. اومدن خانواده ویتمر برای دکتر و همسرش یک زنگ خطر به حساب میاد. انگار فرایند هبوط اونها با اومدن این خانواده شروع میشه. در نظر اول انگار توی این فیلم اون میوه ممنوعه، اون گناه نخستین بشر زندگی اجتماعیه، ولی نه، فیلم حرفی به مراتب عمیق‌تر میزنه. بریم جلوتر تا به لایه‌های معنایی عمیق‌تر برسیم. دورا و دکتر ریتر با هم همسازن، توافق دارن که ویتمرها مزاحم اونهان. لحظات صمیمی بین اونها میبینیم، همچنین آرامشی که از سلوک شرقی اونا میاد. اونا حتی توی این صحنه با هم آمیزش میکنن. توی این عشق بازی آشکارا دکتر سوار بر این رابطه است. دورا مثل یک مرید، مثل یک حواری برای این پیامبر گوشه‌نشین، حتی حین سکس هم فرمانبردار اونه. البته این آمیزش به اتمام نمیرسه، چرا که کشتی سر میرسه که مسافران اون 100 برابر مزاحمتر از خانواده ویتمر هستن. This is Fiona. What were you expecting? به اولین نمایی که از بارونس میبینیم دقت کنین، تصویر اون توی آینه‌های مختلف شکسته شده، صورتش غمگین و آشفته است. از همین تصویر ابتدایی میتونیم به چیزهای مهمی درباره اون پی ببریم. این انعکاس‌های شکسته نماد روان تکه تکه شده بارونسن، کسی که توی ظاهر اصیل و تجملاتیه اما در درونش خبری از اصالت نیست و بیشتر نمایشیه برای پوشوندن جنبه‌های تاریک وجودش. این کتاب هم اشاره به همین موضوع داره. تصویر دوریان گری اثر اسکار وایلد در مورد جوان زیباییه که به جای اینکه خودش پیر بشه، پورتری که از اون کشیده شده پیر میشه و آسیب میبینه. این جوونی و زیبایی دائمی باعث میشه دوریان گری به انحطاط کشیده بشه، انحطاطی که حتی خودش هم تاب نمیاره. بارونس هم یک زن زیبا و سکسیه که همزمان با دو مرد در ارتباطه و از همینجا نشون میده چندان پایبند به قواعد نیست. در اولین حضورش سعی میکنه بین خانواده ریتر و خانواده ویتمر اختلاف بندازه تا بتونه خودش ارباب این جزیره باشه. حالا که صحبت از ارباب شد، داریم به نظرم کم کم به خط اصلی فیلم نزدیک میشیم. میخوایم اون نخ تسبیحی رو پیدا بکنیم که دانه های این فیلم رو از کاراکترها و شخصیت اونها گرفته تا خطهای روایی فرعی و اصلی رو به همدیگه متصل میکنه. فیلم مدام به طبیعت وحشی این جزیره کات میزنه، به موجودات دریایی عجیب غریب که انگار بازمانده دایناسورها هستن، به مردار این حیوانات، به درختهای بزرگ و حیوانهای وحشی. توی ابتدا فیلم داره ارباب این جزیره رو خود طبیعت همین جزیره معرفی میکنه. دکتر و همسرش سعی کردن باغچه‌ای برای خودشون دست و پا کنن و بدون اینکه حیوانی شکار کنن توی این طبیعت وحشی زنده بمونن و یه سقف ساده با چوب و پارچه برای خودشون دست و پا کردن. وقتی ویتمرها وارد جزیره میشن، دکتر ارباب این جزیره میشه، کسی که دانش زنده موندن رو داره، معروفه و تونسته اینجا دوام بیاره. ویتمرها از اون کمک میخوان و دکتر اونا رو جایی میبره که از نظر خودش غیر قابل سکونت و اونها نمیتونن اونجا دوام بیارن. برای همین این پوزخند روی صورتش ظاهر میشه. کاراکتر اصلی فیلم مارگاریته. توی اولین تصویری که ازش میبینیم داره
عق میزنه. اول فکر میکنیم به خاطر دریازدگیه، اما جلوتر متوجه میشیم اون بارداره و شاید این تهوع به خاطر بارداریشه. توی نامه‌ای که مارگاریت برای مادرش مینویسه معلوم میشه که خیلی از اومدن به این جزیره راضی نیست، اما به جبر شرایط شوهرش به این مهاجرت تن داده. روزهای اول خیلی سخت میگذره، اما ویتمرها موفق میشن خونه سنگی بسازن که بیشتر حس خونه داره. دکتر وقتی بعد مدت‌ها به اونها سر میزنه از میزان موفقیت اونها شگفت زده میشه. انگار مارگاریت با کار روی این طبیعت وحشی و تبدیل اونجا به یک محیط قابل سکونت موفق میشه ردی از خودش در این جهان جدید پیدا بکنه و حس خونه به این جزیره پیدا کنه. اینجاست که جایی بالاتر از ارباب اولیه یعنی دکتر پیدا میکنه. برای همینه که توی پایان فیلم میگه اینجا خونه ماست. همه توی این جزیره به سمت زوال میرن، اما مارگاریت از زوال فرار میکنه و اینجا خودش و خانوادش رو قوام میبخشه. بیماری سل پسر بچه خوب میشه، اونجا صاحب خونه میشن، صاحب احشام یعنی گاو و مرغ و خروس میشن. کنترل اونجا تماما دست اونها میفته و از همه مهمتر اونجا صاحب یک بچه میشن. صحنه زایمان با قدرت زیادی که داره در باب همین تولید و کار مارگاریت هست که به تنهایی در هجوم دزدها و حیوانهای وحشی زایمانش رو انجام میده و صاحب تنها متولد اون جزیره میشه. اما این جزیره برای دکتر چیزی مثل هتل برای جک تورنس توی فیلم شاینینگ استنلی کوبریک میمونه. توی شاینینگ هم یه نویسنده میخواد 6 ماه توی هتل بزرگ خالی در تنهایی سر کنه تا بتونه کتابش رو تموم کنه، اما هتل در غیاب دیگران و نبود نهاد اجتماعی و اخلاقی خوی وحشی اون رو میکنه. ابتدای فیلم ایدن بخشی از نوشته‌های دکتر رو میشنویم که مدام با ترکیب فلسفه نیچه با فلسفه های شرقی مدام از مشاهده درد حرف میزنه. تلاش داره با مجاب کردن انسانها به پذیرش درد و رنج بشریت رو از شر خود بشر نجات بده، اما در انتهای فیلم انسان رو در حد غرایز حیوانی فروکاسته میکنه و از این نظریه خیلی هم ذوق میکنه، از اینکه اشتباه فلاسفه این بوده که همیشه سعی داشتن حیوان بودن انسان رو انکار کنن. دکتر به واسطه تجربه های جدیدی که داره یعنی قتل، خیانت و دزدی سعی میکنه مفهوم جدیدی از انسان بسازه که با این تجارب همسان باشه. دورا همسر دکتر به همون تعالیم اولیه دکتر میچسبه و وقتی حتی خود دکتر رو هم متعهد به اون آموزه ها نمیبینه اون رو مجازات میکنه. اون که طبیعت فیزیکی وجودش هم مایه آزارشه، هم مریضی MS داره و هم نمیتونه باردار بشه، به اون تعالیم به عنوان یه پناهگاه نگاه میکنه و وقتی میبینه دکتر دیگه به آموزه های خودش هم پایبند نیست جهانش خالی از ارزش میشه و از جزیره میره. بارونس هم با کلی رؤیا پا به جزیره میذاره، اما چون برای تسلط روی افرادش چیزی جز جاذبه جنسی نداره که این هم به نوعی هدیه طبیعت به اون هست، در کنار طبع وحشی درونی که داره کم کم این زیبایی ظاهری کنار میره و افرادش از خوی وحشی اون میترسن و اون رو تنها میگذارن و در نهایت حذف میشه. اینجا مارگاریت که یه زن ساده خونه داره که قبل ازدواج یه دختر کاملا خونگی بوده تبدیل به یه زن سیاستمدار میشه که با کار روی طبیعت و دیدن بازتاب آگاهی خودش روی محیط پیرامونش از اون طبیعت وحشی یه خونه برای خودش میسازه. برای این کار اون ابتدا باید طبیعت درون خودش رو رام کنه و هر جا لازمه حتی پیش بارونس که سعی در تحقیر و عصبانی کردن اون داره سر فرو میاره تا سر فرصت بتونه اون رو در هم بشکنه. من این فیلم رو دوست داشتم. کارگردانی قوی ران هاوارد در کنار اجرای خوب بازیگرها جزو نقاط قوتشه، اما از اون جذابتر تصاویر فیلم برای من بود. بعضی از قابها به لحاظ مضمونی انزوای انسان در تقابل با طبیعت بیجان رو نشون میدن که یادآور نقاشی های ادوارد هاپره. یا به این اثر از فردریش نگاه کنید، چقدر شبیه به قاب اول فیلمه، جذاب و شیدایی. نظر شما چیه؟ این فیلم رو دوست داشتین؟ نظرتون راجع به تحلیل من چیه؟ بیاین تو قسمت کامنت ها با هم گفتگو کنیم. دمتون گرم تا ویدئوی بعد. خداحافظ.